فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. امیدوارم که بتونیم باز هم شمه ای از آموزه های قرآنی در این دو موضوع مهم دینی رو با هم نگاهی داشته باشیم. دو موضوعی که اگر ما بخوایم بر قرآن کریم و سنت نبوی علیه السلام بخوایم این دو موضوع رو تطبیق بدیم، شاید هیچ بخشی از بخش‌های قرآن و سنت نباشه مگر اینکه بدون ارتباط با این دو موضوع نباشه. موضوع وصف پروردگار متعال و شناخت رب ذوالجلال و در مقابلش ارتباطی که ما در قالب نیایش یا دعا و عبادت با رب ذوالجلال داریم. گفتیم اون چی که ما به عنوان دعا، نیایش و ثنا، ستایش میشناسیم یا میخوایم بررسی کنیم، ریشه های این دو فعالیت دینی هست تا اینکه بر اساس این ریشه های بنیادین بار درست میوه شیرین خودش رو در زندگی ما بتونه این دو فعالیت دینی عطا بکنه. گفتیم که این دو مفهوم دینی در تمام ادیان و مذاهب مشترک هست، ولی مصادیق این دو با هم در هر دین و آیینی اختلاف داره و چون مصادیقش اختلاف داره، نتایجش هم به طور طبیعی اختلاف خواهد داشت. به خاطر این باید ما مصادیق صحیح این دو فعالیت دینی رو در پرتو آیات قرآن کریم و سنت نبوی به درستی بشناسیم تا اینکه عمل کردمون مطابق با اون چیزی باشه که مورد پسند و مورد قبول رب ذوالجلال هست. آیاتی که در این برنامه مد نظرمون هست آیاتی از سوره توبه در ارتباط با خیرخواهی ابراهیم علیه السلام برای پدرش هست. ما در جلسات قبل یا برنامه پیشین در ارتباط با خیرخواهی نوح علیه السلام نسبت به فرزندش مطالبی رو گفتیم که در سوره هود قرآن کریم این خیرخواهی رو مورد انتقاد قرار میده و توصیه میکنه نوح رو که ادامه این خیرخواهی از نظر رضایت الهی پسندیده نیست، چون خیرخواهی و هیجان و میل خواهش انسان نسبت به اطرافیان، دوستی و محبت نسبت به اطرافیان باید در چارچوب آموزه های دینی قرار بگیره که برامون دین الهی تعیین کرده. فقط با هیجان و احساسات نباید ما تخلیه اون چه که به عنوان نیایش و ستایش داریم رو انجام بدیم. احساسات انسان در موارد زیادی میتونه در صورتی بارز بشه یا بروز پیدا بکنه که اون صورتها پسندیده نیست. یکی از مواردی که قرآن یادآور میشه ارتباط پدر و فرزندی هست، برعکس ارتباطی که ما در سوره هود در ارتباط با ارتباط
عاطفی بین پدر و فرزند، یعنی پدر نبی بود و فرزند دچار انحراف شد، پسر نوح. در اینجا برعکس اون میبینیم که فرزند نبی هست و پدر متاسفانه مسیر اشتباه رو داره میره. اولین مطلبی که قرآن کریم در این باب برامون میاره در سوره مریم میاره که به طور مفصل با اسلوب بسیار مؤدبانه و بسیار لطیف و ظریف و خیرخواهانه حضرت ابراهیم پدر خودشون رو به سمت نیکی و خیر و توحید دعوت میدن و اصطلاح ابته یا ابته یا ابته مکرر در این سوره، در این آیات مختلف سوره مریم میاد. آیه 42 اذ قال لأبیه یا ابت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر. در آیه 43 یا ابت انی قد جاءنی من العلم ما لم یأتک. در آیه 44 یا ابت انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن. تمام اینها ببینید با سه اسلوب بسیار نرم، لطیف، ظریف و واضح و روشن، در این حال که عاطفه و محبت رو به همراه داره نسبت به پدرش، در این حال وضاحت و روشنی رو نسبت به اعتقادات پدر هم داره. لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر. چرا پرستش میکنی اون چی که برات هیچ سودی نمیرسونه، نمیتونه بشنوه چیزی رو، نمیتونه چیزی رو ببینه، حقایق براش روشن نیست، یک موجود خودش عاجز و ناتوان هست، چطوری میتونه برای تو کمکی رو برسونه؟ یا ابت انی قد جاءنی من العلم ما لم یأتک. من آموزه‌ای رو یافتم، به دست آوردم، پیش من اومده که تو اون آموزه و اون علم و دانش رو نداری. فتبعنی، اون این حقیقت رو و این آموزه رو و این علم رو بپذیر و پیروی من رو بکن. اهدک صراطا سویا یا ابت لا تعبد الشیطان. پدرم، ای پدر عزیزم، در واقع اگر خودمون ترجمه کنیم باید بگیم پدر عزیزم، ابتی لا تعبد الشیطان، پرستش شیطان رو نکن. بعد از تمام این موارد مختلفی چهارگانه‌ای که حضرت ابراهیم خطاب میکنه پدر خودشون رو که در این سبک و سیاق بسیار زیبا و بسیار عاطفی میخواد هدایت و حقیقت رو نصیب پدرش بکنه، میگه که بعد از اینکه ایشون نمیپذیره و رد میکنه میگه که ساستغفر لك ربی انه کان بی حفیا. برات من باز هم از خداوند طلب آمرزش میکنم. این جمله ساستغفر لك ربی یک جمله خیرخواهانه هست، ولی این خیرخواهی شرعاً باید وقتی که اصرار بر باطل صورت گرفت و خط فکری و اعتقادی بین مسلمان و ناباور مشرک جدا شد، اینجا براءت و جدایی رو باید به خودش داشته باشه. قرآن کریم برای تبیین این مطلب در سوره توبه آیاتی رو میاره تا اینکه وضاحت بشه که حضرت ابراهیم علیه السلام این عمل خودش رو یا این هیجان و این احساسات فرزند نسبت به پدر رو بر اساس یک وعده‌ای که داده بود اعمال کرد، ولی وقتی که براش روشن شد که خطش با خط پدر تفاوت داره و کلا این هدایت رو نمیپذیره و اصرار بر شرک داره، ازش براءت رو اظهار کرد و ازش جدا شد. لقد کان لکم اسوة حسنة فی ابراهیم والذین معه اذ قالوا لقومهم انا براء منکم و مما تعبدون من دون الله. در سوره توبه این مطلب رو میاره به این صورت که ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین. شایسته هیچ نبی و شایسته مؤمنین نیست که برای
مشرکین خیرخواهی بکنن یا استغفار بکنن. استغفار یک نوع خیرخواهی هست، طلب آمرزش از پروردگار متعال. هیچ ربطی هم به توسل نداره که ما این رو در باب توسل و وسیله خواهی بگیریم که بخوایم نعوذ بالله خواسته خودمون رو بر الله تحمیل کنیم. هیچ احدی بالاتر از الله متعال نیست و هیچ رأی هیچ احدی نافذ بر رأی الهی نیست نعوذ بالله، و الله متعال از هیچ موجودی متأثر نمیشه. الله متعال احد صمد مالک الملک است و احکم الحاکمین هست. حکم او حکم اول و آخر در هر زمینی در دنیا و آخرت هست. دخالت در حکم او در هیچ زمینی وجود نداره. اما اون چیزی که در عنوان وظیفه شناسی باید ما بدونیم این هست که نسبت به اطرافیان خودمون، چه در قالب صله رحم و چه در قالب رفاقت و دوستی و چه در قالب اخوت، باید صمیمیت، محبت، خیرخواهی رو داشته باشیم. صله رحم یکی از مواردی هست که ما رو به هم ربط میده. روابط اجتماعی چی میخواد در قالب جوار باشه، همسایگی باشه، چی میخواد در قالب مشارکت های دیگر اجتماعی باشه، برامون حقوقی رو تعیین میکنه. و در کلیت اخوت دینی حقوق کلی رو به گردن اون میذاره که همه مسلمان ها به عنوان برادر بر گردنمون وظیفه دارن. انما المؤمنون اخوه. بر این اساس خیرخواهی نسبت به اطرافیان یک وظیفه انسانی و شرعی هست. یکی از موارد خیرخواهی این است که انسان برایشون استغفار کنه، برای گناهانشون، برای اشتباهاتشون، برای کوتاهی‌هایشون. این به این معنا نیست که الله متعال نسبت به دخالت غیر حکمش عوض میشه. این در واقع بیانگر محبت و بیانگر صمیمیت بین ما هست. همونطور که ما برای پیامبر صلی الله علیه و سلم درود میفرستیم، درودی برای پیامبر صلی الله علیه و سلم، پیامبر نیازی به درود ما ندارن و دخالتی در حکم الهی ما نمیتونیم انجام بدیم با این کار. مقام پیامبر هم بالاتر نمیره با اون چی که ما برای پیامبر درود بفرستیم. پیامبر مقام شایسته ای هست که الله متعال تعیین کرده است. این در واقع بیانگر محبت و عشق و علاقه ما به پیامبر صلی الله علیه و سلم هست. این دلیل بر یک صمیمیتی بین ما و بین مقام نبوت هست. در ارتباط با انبیا هم این در ارتباط با انسان‌های مسلمان و برادران دینی هم این موضوع وجود داره که انسان وظیفه شرعی داره که نسبت به اونها خیرخواهی بکنه. اما این خیرخواهی باید در چارچوب کنترل هیجانات و احساساتی باشه که به طور انسانی در انسان وجود داره. احساساتی که در انسان نسبت به پدر داره، پدر نسبت به فرزند داره، باید در چارچوب حکم شریعت و موازین دینی قرار بگیره که وقتی فاصله فکری ایجاد شد، وقتی که دیوار اندیشه بین انسان و فرد دیگه قرار گرفت، این فرد دیگه میخواد فرزند باشه، پدر باشه، مادر باشه، قوم باشه، خیش باشه، همسایه باشه، اون موقع صمیمیت و ارتباطی باقی نمیمونه. وظیفه خیرخواهی دیگه در اینجا معنایی به این صورت نداره. خیرخواهی در اون صورت فقط در قالب دعوت به سوی دین محقق میشه که این وظیفه انسان در ارتباط با هر انسانی این وظیفه رو داره. در نتیجه در سوره توبه الله متعال این نکته و این مطلب اساسی رو مثل اون چه که در سوره هود آورده بود در ارتباط با عملکرد نوح نسبت به فرزندش، در اینجا هم مطلب رو توضیح میده قرآن کریم در ارتباط با عملکرد حضرت ابراهیم نسبت به پدرشون
که این استغفار بر اساس اون چی که بود و ما کان استغفار ابراهیم لابیه الا ان موعده وعدها ایاه. استغفار ابراهیم در ارتباط با پدرش فقط یک وعده ای بود که اون وعده رو کامل کرد. در غیر این صورت بر اساس هیجان و احساسات و فقط محبت رحم نبود که این خیرخواهی یا استغفار از طرف حضرت ابراهیم علیه السلام نسبت به پدرشون محقق میشه. در نتیجه اونچه که در اینجا ما باید بدونیم این هست که ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین. شایسته نبی و مؤمنین نیست که برای اهل شرک استغفار کنند، برایشون خیرخواهی رو اظهار بکنن، از الله متعال برایشون خیر بخوان، ولو کانوا اولی قربا، اگرچه اونها جزو قرابت و خویشاوندان باشند. قرابت خویشاوندی عموماً زمینه ها برای ایجاد عواطف و احساسات عاطفی رو در انسان فراهم میکنه. اگرچه اینها نزدیک باشن، قرابت داشته باشن، چه میخواد قرابت پدر به فرزند باشه، چه میخواد قرابت فرزند نسبت به پدر باشه، برادر نسبت به برادر باشه، هر نوع خویشاوندی باشه، شایسته مؤمن نیست که نسبت به مشرک این نوع محبت و اظهار ارادت رو اعمال بکنه در قالب استغفار. من بعد ما تبین لهم انهم اصحاب الجحیم، بعد از اینکه روشن بشه که اینها دیگه جزو هلاک شدگانی هستند که مستحق جهنم هستند. چه موقعی این اتفاق میفته؟ موقعی که حکم الهی میاد و اینها فیصله میشه وضعیتشون، مثل اون چه که در ارتباط با عادت نوح افتاد. اون کسانی که با عادت نوح ایمان نیاورده بودن، قرآن کریم بهشون گفت که عادت نوح گفت که دیگه در ارتباط با اینها با من سخن نگو و اینها هلاک شدنی هستند. در این زمینه هم عیناً این موضوع هست که الله متعال ما رو موظف کرده که ما استغفار بکنیم برای اهل ایمان، ولی وقتی که فاصله فکری ایجاد شد، حتی اگر نزدیکان ما باشن، حتی اگر مقربین باشن، پدر باشه یا فرزند باشه، شایسته این نیست وقتی که فاصله فکری ایجاد شد و کلا دین و آیین جدا شد، مسیر شرک و کفر رو پیش گرفتن، براشون خیرخواهی یا استغفار رو بکنیم. تا برنامه دیگه، الله یار نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.